ببینم ترلان کجاست؟ داره با استاد میاد. من گفتم زودتر بیام، باید زودتر برسم دیگه. کم و کسری نباید باشی. تمنا کجاست؟ باید همین جاها باشه. الان میبینم. خیلی خوشگل شدی، ماشاءالله بهت. شما هم خیلی خوشگل شدین. من قشنگ باشم یا نه اصلا برام اهمیتی نداره، ولی تو باید امروز حتما به خودت میرسیدی. همه فامیلمون اینجا جمعن. خیلی دوست دارم که خانم ازهر رو ببینن. حالا میگم این ازهر کجاست؟ اگه دیدیش افضل تمنا. سلام علیکم. سلام. هی تمنا، توی اصهر خیلی وقت دنبالت میگشتم. منم خیلی وقت دنبالت میگردم. بیا دنبالم. آره واقعا همیشه غذاشون انقدر خوشمزه بوده. به من که خیلی خوش گذشت. امشب با همه داداش، شبا عکس. فرق میکرد. ببین داداش، یه عکس خوب از ما بگیری یه آلبوم حسابی درست. شما دامادین؟ میشیم انشالله. آخه برای عروس و داماد آلبوم درست میکنن. باش حالا بیا. بله. ایشون خانم منه، منم شوهرشم. یه عکس خوب بگیر. خب باشه؟ حالا بیا تمنا. اصهر اونجا رو ببین. چرا؟ اصهر اون برو ببین لطفا. خوب شد؟ افضل، عروسی تموم شد. دارن میرن ولی ترلان هنوز نیومده که. چی کار داره میکنه که هنوز آماده نشده؟ یه زنگ بهش بزن. این همه آدم علافه. ترلان داره میاد. سلام بابا. دخترم تو زنده دوششی؟ این چه قیافه یاخه؟ خدا شوهرتو برات حفظ کنه. آخه این چه لباس ساده ایه که پوشیدی؟ آره دیگه، بهش گفته بودم تو همچین مراسمی نذار من باشم، بهتره. ولی کی به حرف من گوش میده؟
میدونین چی؟ من عمل کردم. دکتر گفته باید 3 ماه استراحت کنم. عجب. پس چی؟ ولی این خواهر شوهرم آبجی سلما گفتش که مگه میخوای چی کار کنی یا آرایش کن بیا اون بالا بشین دیگه. حالا شما خودت بگو کسی که حالش بده مگه میتونه آماده بشه؟ نه راست میگی دخترم.